بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا ابی القاسم المصطفى محمد مولا الطاهر سیما بقیت الله فی الارض. خیلی خوش آمدید. بعد از مدت ها آقایون رو زیارت کردیم، بعد از خانوم ها رو. بزرگداشت جناب آقای مصباح یکی از واجبات کارهای حوزه و روحانیت و ماها و همه است و بزرگداشت ایشون به معنای زنده نگه داشتن جهتگیری ایشون و راه ایشون. مرحوم آقای مصباح رضوان الله علیه یک خصوصیات منحصر به فردی داشتن که من تو مجموعه فضلای برجسته قوم که از قدیم میشناختیم، حالا هم بعضشون به حمدالله برکاتشون ادامه داره، نگاه میکنم جامع این خصوصیات رو کسی مثل مرحوم آقای مصباح مشاهده نمیکنه. علم فراوان، فکر خوب و نوآور، بیان رسا و واضح، انگیزه تمام نشدنی و بی‌نظیر، خلقیات و رفتارهای شایسته و برجسته، سلوک و معرفت و توجه معنوی و اینا، مجموع اینا رو واقعا انسان نمیتونه پیدا کنه. اینا در ایشون جمع بود، در آقای مصباح جمع بود. و خب حالا انک میتون و انهم میتون، بالاخره رفتن برای همه هست، اگرچه خسارته اما بالاخره چاره‌ای نیست، ناگزیریم. علاج این است که اون راه ادامه بده، اون ابتکار، اون کارهایی که ایشون کردن، همین طرح ولایتی که از ابتکارات ایشونه، همین تشکیلات عظیم مرکز تحقیقات امام خمینی یکی از همون ابتکارات. کتاب‌هایی که ایشون نوشتن، چه کتاب‌های علمی، چه اونچه که مربوط به اخلاقیات و معنویات و استفاده عموم اینا هست، یکی از اون کارهاست. اینا رو نباید گذاشت تعطیل بشه. الحمدلله ایشون آثارشون از همه جهت خوبه. آثار صوتی ایشون خیلی آثار خوبه. ایشون یه مدتی در عصرهای ماه رمضان تو اون حسینیه سخنرانی داشتن. من می نشستم پای تلویزیون گوش میکردم. به ایشون گفتم، نمیدونم کی بود، حالا من عصری می نشستم گوش میکردم، عصر تلویزیون برد ماه رمضان بود. به ایشون گفتم اینا خیلی برجسته است، خیلی خوبه، واقعا آدم میشینه گوش میکنه، استفاده میکنه. خب اینا نبایستی متوقف بشه، این نباید مسکوت بمونه، فراموش بشه. آثار صوتی دارن ایشون، آثار مکتوب دارن ایشون، آثار مؤسسه و بنیانهای مؤسساتی مثل اونایی که اسم آوردیم و شاید هم غیر اونها که من خبر ندارم دارن ایشون. الحمدلله فرزندان خوبی دارن، آقازاده های خوبی دارن الحمدلله. و بس منهما رجالا کثیرا و نساء، الحمدلله. برکاتشون، برکات نسلیشون هم برکات خوبیه. در مورد حفظ آثار نکته‌ای که وجود داره این است که نگذاریم
کهنگی پیدا کنه این آثار. یعنی اون روزی که ایشون این مؤسسه امام خمینی رو راه انداختن یک کار تازه‌ای بود. آیا امروز هم همون شکلی که اول راه افتاده اگر اداره بشه بازم تازه است؟ این جای سوال. این به عهده شماست. آقای رجبی، شما آقایون ببینید چه کار باید کرد که اون تازگی و تراوت حفظ بشه. اون اولی که ایشون کار شروع کردن خب یه کار خیلی نو جدیدی بود، توجه هایی رو به خودش جلب کرد. حالا هم باید همونجا باشه. یا مثلا کتاب های ایشون، خب حالا بعض از کتاب های علمی است، کتاب درسی است، فلسفه مثلا فرض کنید، خب این حفظش به این است که تو حوزه در جاهایی که مقتضی است تدریس بشه، اینجوریه. اما برخی از آثار ایشون، آثار مکتوب ایشون، آثاری است که باید در ذهنها جایگزین بشه. بحث علم و فن و اینها نیست، فکره، باید در ذهن مخاطب بنشینه. چجوری میشه نشوند؟ امروز با صرف این که حالا تعداد نسخه هایی که از یک کتاب چاپ میشه بالا باشه یا پایین باشه، اینجوری مسئله تمام نمیشه. یعنی اینجور کتاب های فکری. چرا؟ بعضی از کتاب ها هست که وقتی تعداد تیراژ بالا بره این یک موفقیت. فرض کنید کتابایی که در شرح حال شهدا می نویسن، خب هرچی بیشتر بخونن افراد بیشتر بهره مند میشه. کتاب‌های فکری اینجوری نیست. کتاب‌های فکری لازم رسوخ در فکر کنه. این صرفاً با نشر کتاب حاصل نمیشه. شما نگاه کنید ببینید، مثلا فرض کنید فلان متفکر غربی ها تو این کارا خوب واردن، خوب بلدن. فلان متفکر مثلا هگل، حالا مثلا چند تا مگر کتاب نوشت، افکارش رو از توی این کتابا استخراج میکنن و در میارن، تخلیص میکنن، خلاصه میکنن. اون فکر را با بیانهای مختلف، با زبانهای مختلف، با شیوه‌های مختلف پخش میکنن، منتشر میکنن. این کار باید انجام بگیره. من البته قبلها با خود مرحوم آقای مصباح رضوان الله علیه شاید بعض از شاگردای ایشون گمان میکنم راجع به ملا صدرا این حرفو زدم که ملا صدرا کتابش تدریس میشه، اما لب به حرفای ملا صدرا چیه؟ چند تا مسئله اساسی ملا صدرا داره. اینا رو بکشیم بیرون، پیدا کنیم، رو اینا بحث بشه، کار بشه، کتاب نوشته بشه، مباحثه بشه. این لازمه. در مورد خود آقای مصباح همینجور باید اینجوری بشه. نگاه کنید ببینید اون جهتگیری فکری ایشون، اون نقطه تمرکز فکری ایشون چیه؟ چه تو مسائل فلسفی، چه تو مسائل اجتماعی، چه تو مسائل اعتقادی و فکری، تو فضای مجازی اینا پخش میشه. یه تیکه حرف رو پخش کنید، این منتشر بشه، تو ذهنها بمونه، تکرار بشه، به زبونها بیاد، تکرار بشه. مثل مثل سائر که تو زبانها تکرار میشه و میمونه. این فکر بمونه. این فکر معلوم میشه این فکر آقای مصباحه. یعنی تا افراد اسم آقای مصباح میارن، ذهنشون هر کسی که حالا دیده این تیکه ها رو، این نوشته ها رو، به یکی از اینا متوجه بشه، یادش بیاد. مثلا یکی از راههای پخش فکر یا آدم متفکر برجسته عمیق مثل آقای مصباح اینه. مثلا فرض کن صوتم خیلی خوبه، صوتم حالا شاید لازم نباشه از اول تا آخر یه سخنرانی رو پخش کنیم، شاید یه مقداری تأثیر رو هم کم میکنه، اما بالاخره
میتوان تو یک صوت 1 ساعته یا مثلا 3 ساعته که مستمع رو جذب میکرده کاملا، میتوان 1 ساعت مثلا مطلب در آورد. یکی از چیزایی که تو این جلسات تو حسینیه ایشون آدم من رو یعنی خیلی نظرم رو جلب میکنه اینه که وقتی پخش میکنن آدم میبینه اولا مستمعین که متراکم نشستن همه جوانن، یعنی شاید مثلا یه دونه آدم مسن بالای 40 سال شاید تو اینا دیده نمیشه، همه جوان و همه محون. همینطور این خیلی مهمه. من چون خودم سخنرانم دیگه 10 سال به این نکات توجه دارم. کی هست که سخنران احساس میکنه موفقه؟ این نگاه ها و برخورد ها و به اصطلاح اون نمایش هایی که از رفتار مستمع وجود داره، این نشون دهنده یه چیزی، حقیقتی است. اینو شما توی سخنرانی های ایشون مشاهده میکنید. من رو خیلی جلب میکنه. این چی داره ایشون میگه که اینجور همه دلها رو، چشمها رو مجذوب کرده، مبهوت کرده. اینا رو پیدا کنید، این توکه های خاص رو پخش کنید، مکرر پخش کنید. خوشبختانه صدا و سیما نسبت به این قضیه روی خوش نشون داده. یعنی حالا گاهی اوقات هست مسئولان رسانه ها و اینا روی خوش به یه چیزی نشون نمیدن. نسبت به کارهای ایشون الحمدلله صدا و سیما گرایش داره، گرایش خوب داره در ساعات مختلف. من گاهی عبور میکنم، نگاه میکنم، میبینم، گاهی نشستم میبینم پخش میکنن از ایشون چیزای زیادی رو پخش میکنن. این هست که حیات آقای مصباح، این زنده بودن آقای مصباح اینه. و واقعا خب جسم ایشون رفت، حیفم بود، خیلی حیف. یعنی وجود ایشون خیلی واقعا مایه برکت بود. آدم از دیدن ایشون استفاده میکرد. یکی از این کسانی که ما دیدیم در طول عمر از دوره جوانی، نه حالا اون وقت که ایشون شاید ازدواج هم نکرده بود. مشهد، من قبل از که بیام قم در مشهد با ایشون آشنا شدم، شاید سال 36 مثلا 37 36 کمان میکنم اون وقتا بود. از اون وقت ایشون یه مرد متدین، آدم میفهمید و اهل دین، اهل تقوا اینجوری بودن. از اون جمله کسانی بود که من یذکرکم الله رؤیته بود. رؤیت ایشون هم آدم رو کمک میکرد، پیش میبرد، به یاد خدا میانداخت. خب هرچی گذشت بهترم شد ایشون دیگه. اون جوانی حالا اگرچه هرچی که هست مال همین دوره جوانی است. شما جوانها قدر این دوره رو بدونید. اونی که اون آخر کار به درد آدم میخوره و گیر آدم میاد و آدم میمونه، همین است که حالا شما کسب کردید و دارید کسب میکنید و اینها. جوانها قدر جوانیشون رو بدون. خدا انشالله درجاشون رو عالی کنه. بالاخره بله 2 سال شد از درگذشت 12 آمده. انشالله که خداوند انشالله درجاتشون رو عالی کنه، مشمول مغفرت و رحمت و خودش قرار بده ایشون. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا مرکز مقاومت است.